مورد آمادگی‌هایی که قبل از مراسم عروسی انجام دادم صحبت کنم. روز عروسی 2 تا لباس بپوشن. اینو واقعا می‌خوای بپوشی؟ زیاد دوست ندارم سکسی باشه و اینا. مثل ما ایران نیست که مثلا همه هیجانمون رو تو عروسی خالی می‌کنیم. درود بچه‌ها، امروز من میخوام در این ویدیو در مورد آمادگی‌هایی که قبل از مراسم عروسی انجام دادم صحبت کنم. 5 تا مورد هست که میخوام در موردشون صحبت کنم. مورد اول کارت عروسی هست که قبلا یه ویدیو براتون گذاشته بودم و ازتون نظر خواسته بودم برای حالا کارت عروسی. اینجا لینکش هست، میتونید بریم ببینید. و انتخاب نهایی ما راستش این کارت بود. حالا فکر کنم اصلا توی ویدیویی که بهتون نشون دادم در موردش صحبت نکردم. انتخابمون این کارت بود به خاطر اینکه عکس داخلش که این پیرمرد پیرزنه که دست همدیگه رو گرفتن خیلی کیوت بود و نوشته داخلش هم که حالا اوپا میخواست اضافه کنه خیلی بیشتر میومد به این حالا عکس و تصمیم گرفتیم که کلا اینو انتخاب کنیم. هم کیوت بود، همین که شیک و قشنگ و ترتمیز و اینا بود. مورد دوم لباس پارت 2 بود. اینجا معمولا که روز عروسی 2 تا لباس میپوشن. یکی پارت اول همون لباس عروسی، لباس سفید میپوشن. یکی هم پارت دوم عروسی که وقتی میری به اطرافیان سلام میدی که اونا که اومدن عروسی موقعی که غذا دارن میخورن میری بهشون سلام میدی. بعضی وقتا بعضی از عروسیان حتی یه سری حالا مراسم دیگه مثل رقص و اینجور چیزا اضافه میکنن داخل اون قسمت دوم. اما ما فقط خیلی ساده، چون همون شب باید روز عروسی بعد از یعنی مراسم عروسی میرفتیم مسافرت برای ما اصل، برای همین خیلی کوتاه موقعی که همه داشتن غذا میخوردن ما می‌خواستیم بریم بهشون حالا سلام علیک کنیم. اون موقع برای اون پارت 2 من باید یه لباس دیگه آماده میکردم. ما رفتیم که برای لباس انتخاب کنیم. معمولا اینجا از این مدل لباسا میپوشن، یا از اینا که شبیه لباس عروسه ولی یکم ساده تره، یا جدیدا مد شده از این لباسای مجلسی رد کافتی تقریبا خیلی میپوشن. البته توی ایران فکر کنم خیلی عادی باشه، ما وقت میریم عروسی نفردی همین رو میپوشیم میریم، ولی مثلا اینجا دیگه برای پارت 2 عروسی از همین لباس شیک مجلسی رنگی و اینجور چیزا استفاده میکنن که منم دوست داشتم که تو همین استایل باشه یکم. و موقعی که ما رفتیم انتخاب کنیم فکر کنم 4-5 دست لباس پوشیدم. حالا بریم با هم ببینیم. وقتی که این لباس رو میپوشیم خب میخواد بری به بقیه مثلا سلام علیک کنی، به تشکر میکنم اومدی عروسی ما. و خب اکثرا ممکنه مثلا سنشون بالا باشه، خانواده یونسه یا همکار بابا یونسه، و به خاطر اینکه سنشون بالا هست خب توی کره اینجوریه که مثلا اگه لباس خیلی باز بپوشی، مثلا خط حالا سینه مشخص باشه و اینا، زیاد دوست ندارم مثلا که خیلی سکسی باشه و اینا و احساس میکنن که یکم بی‌احترامیه حالا به بزرگترا. و از اون لحاظ خب من خواستم به این فکر کنم، خیلی انتخابات زیادی نداشتم و میبینید که داخل این عکس قیافه اوپا رو وقتی که این لباس رو پوشیده بودم. اما خب این لباس واقعا خیلی به من میاد، این لباس سبزه و خودم خیلی دوستش داشتم. و تصمیم گرفتیم که موقعی که من میرم به بزرگتر سلام میدم دستمو بذارم اینجا مشخص اینجوری، که کمتر بی‌احترامی بشه، زشت نباشه. اولش میگم یونسه یکم نگاه میکرد اینجوری میگه اینو واقعا میخوای بپوشی؟ اما بعد من بهش گفتم که خب من واقعا اینو خیلی دوست دارم و یونسه گفتش که باشه همینی که میخوای بپوش، ولی وقتی رفتیم به بزرگترا مثلا سلام کنیم اینا مثلا دست اینجوری بکن اینجوری. خب گفتش که یکم بی‌ادبی بی‌احترامی ممکنه بشه وقتی که مثلا تو خیلی سکسی باشه اینجوری میگی سلام مرسی خوش اومدید، اما یکم اینجوری حداقل اوکی میشه. بعد دیگه من گفتم باشه و به شرطی که اینجوری کنیم من لباس رو پوشیدم. مورد بعدی که میخوام براتون بگم ترتیب حالا مراسم عروسی، یعنی اینکه از اول باید چی شروع بشه، چه چیزایی باید انجام بشه و اینا. خود هتل یه دونه گایدلاین داده بود، حالا براتون میذارم اینجا ببینید که مثلا عروسی عادی اینجوری برگزار میشن.
حدود 1 ساعت به ما وقت دادن که بخوایم از حدود 2 ساعت ما از سالن بخوایم استفاده کنیم، اما با عکسایی که وقتی که برای عکس گرفتن هست و یه سری وقت هم قبلش برای آمادگی سالن هست و اینا، تقریبا میشه گفت ما 1 ساعت بیشتر وقت نداشتیم برای کل عروسی. و این 1 ساعت رو حالا یه سری برنامه خودشون داده بودن و گفتن که برنامه خودتون رو با اینا جابجا کنید یا مثلا اگه ندارید از همین استفاده کنید. من و یونس خیلی سرچ کردیم، خیلی فکر کردیم اینا که چیکار کنیم که عروسی هم آبرومند داشته باشیم، هم خیلی حالا حوصله سربر نباشه، به خاطر اینکه اینجا کره عروسی خیلی کوتاه برگزار میشن، چون همه خیلی سر شلوغ به زندگی خودشون و زیاد به عروسی رفتن علاقه ندارن. مثل ما ایران نیست که مثلا میریم عروسی قشنگ همه هیجانمون رو تو عروسی خالی میکنیم، میریم میرقصیم و غذای خوشمزه میخوریم برمیگردیم. کره فقط یه چیزیه که میری به طرف تبریک میگی، شاباش میدی، یه غذا میخوره برمیگردی، نه رقصی داره نه چیزی و کلا زیاد واسه مثلا مهمونا جذابیت آنچنانی نداره که بخوان مثلا وقتشون رو بذارن و برن اونجا. و ما خیلی سعی کردیم که مثلا عروسی هم جالب داشته باشیم که هم مردم که میان اونجا، مخصوصا حالا مهمون من و یونسه که از سئول داشتن میمدن به یوسو، یه شهری که نزدیک به حالا با KTX قطار سریاسه 4-5 ساعت راه بود. البته میگم یه سری از بلیطاش هست که پرمیوم گرونتر، مثلا 2 ساعت راه میده هست، با ماشین هم بخوای بیا 5-6 ساعت راه هست. بعد خیلی از دوستای ما مثلا از شب قبل اومده بودن یوسو مونده بودن، براشون هتل گرفته بودیم اونجا مونده بودن و خیلی خوب حوصله سربر میشد بیان تو عروسی. خب عروس اومد دیسی خوندن رفتن دیگه، خیلی جالب نمیشه. برای هم خیلی تلاش کردیم اون برنامه‌ای که ما آماده کردیم براتون بگم. اینجا برنامه عروسی ما هست، تا براتون بگم که از اینجا شروع میشه که اول از همه اینجوریه که اول حدود نیم ساعت تا 40 دقیقه عروس داخل اتاق تگیشیر ها رو بهش میگن ویتینگ رومه، اونجا هست و فامیلای عروس بیشتر، حالا فامیل نزدیک داماد میرن با عروس عکس میگیرن و بعد ما وارد سالن میشیم. اونجایی که وارد سالن میشیم یک آهنگی باید باشه که ما همراهش وارد سالن میشیم و بقیه دست میزنن و اینا. در کل برای عروسیمون ما چند تا برنامه داشتیم که داخل این ترتیب جا دادیم. یه سری از حالا برنامه‌مون رو براتون بگم. یکیش این بود که پری و مریم، دو تا از دوستای مورد علاقه من، نزدیکترین دوستام هستن میتونم بگم، ازشون خواستم که متنی آماده کنن برای من بخونن. اینجوری که معمولا خیلی از عروسی کره یکی از دوستای داماد یا مثلا یکی از دوستای عروس، حالا بیشتر عروس، میان یه مطلبی رو میخونن در مورد عروس، بهش تبریک میگن که ازدواج کرده. پری استوری فکر کنم بشناسینش، اکانتش اونجا میذارم و مریم دوستم با هم متن آماده کردن به 2 زبان، فارسی و کره‌ای، به خاطر اینکه پدر و مادر منم به صورت آنلاین قرار بود که اون عروسی رو ببینن و دوست داشتم که اونا متوجه بشن و همینطور دوست داشتم که به زبان فارسی هم گفته بشن. و اینجوری بود که حالا پری به کره‌ای، نه مریم به کره‌ای میگفت و پری به فارسی میگفت، عین همونو جمله اینجوری میگفتن. حالا بعدن که فیلم کامل عروسی براتون گذاشتم میبینید که حالا متن چی بود. خیلی جالب بود و خیلی روش کار کرده بودن بچه‌ها. مرسی. یه بخشی هم ما داشتیم که خواننده میومد یک آهنگ رو بعد برامون میخوند. برای انتخاب اون آهنگم من کلی سرچ کردم و اینا و خود یونسه بهم پیشنهاد داد که آهنگ مریمی بخونه. این آهنگی که در مورد ازدواج هست که میگه با من ازدواج کن. آهنگ خیلی معروفی هم هست. بعد حالا شاید من مری هست، بعد این آهنگو همیشه یونسه برام میخوند، حتی موقعی که پروپوز ازم کرد، یعنی بهم پروپوز داد، این آهنگ رو خونده بود به خودش و گذاشته. برید ویدیو پروپوزام ببینید میفهمید کدوم آهنگو میگم. اینجا هست، حالا اسم آهنگم میذارم اینجا ببینید. یکی دیگه برنامه‌ای که ما داشتیم برنامه همون کیک کاتینگ بود که خیلی مسخره بود با خاطر اینکه کیکش الکی بود، ما نمیدونستیم و فکر کردیم کیک واقعیه و هی زور زدیم که این کیک رو ببریم. فکر کنم کیکشون هم خراب کردیم مال سالن عروسی، به اون نگفته بودن تزیینیه، نمایشیه. یه برنامه دیگه که من دقیقاً میتونم بگم 1 روز قبل از عروسی بود من به فکرم رسید که آماده کنم. راستشو بخواین ما دوست داشتیم که یه رقص 2 نفره داشته باشیم روز عروسی، اما متاسفانه به اینش فکر نکردم که لباس من
پشتش بلنده و نمیتونم بچرخم. چند روز قبل از عروسی اینو فهمیدم که من با لباس بلنده که خیلی پشت دامنم بلنده خب نمیتونم بچرخم، پس ما چجوری برقصیم؟ تصمیم بر این شد که کلا نرقصیم، اما همچنان تو دلم مونده بود. بعد داشتم یه روز قبل از عروسی اینستاگرام رو نگاه میکردم، یهو دیدم که یک فیلم درباره عروسی بود، بعد که عروس خانومه بود داشت همونجوری که دیره میزد آهنگ عروس مهتاب آصف رو میخوند. خیلی آهنگی یه دفعه رفت تو دلم. منم دوست دارم که همچین عروسی داشته باشم، تو عروسی و آهنگو داشته باشم و گفتم حالا برای عروسی ایران خب این کارو میکنیم. که بعد یه روز قبل از عروسی گفتم خب چرا من با این آهنگ اصلا توی همین عروسیمو خودمون نرقصم؟ خب این آهنگ عروسی ایرانی باشه لازم نیست که حتما بچرخم، میتونم اینجوری کنم و همینطور به سمت جلو برم. یونسه بهش گفتش که اگه دوست داری انجام بدی خب انجام بدین، عروسی تو هست، عروسی ما هست و تو نقش اصلی هستی، اگه دوست داری با این آهنگ برقصی اوکی اشکال نداره. و اینطوری شد که من یه روز قبل دقیقاً پیام دادم به همه آمادگی‌ها رو انجام دادم، به هتل پیام دادم، به فیلم بردارمون پیام دادم، گفتم که من میخوام برقصم حواستون باشه. و اینجوری شد که آماده کردم. از دوستای ایرانیم کلی نظر پرسیدم، من اینجوری برقصم اونجوری برقصم، کلی ویدیو رقص دیدم و کلی آماده کردم خودمو که بتونم به خوبی حالا برقصم. بعداً ویدیوشو براتون میذارم، موقعی که میخوایم ویدیوی عروسی رو بذاریم میتونید ببینید. مورد بعدی که خیلی توی انتخابش خیلی شک داشتم و خیلی وقت گذاشتم انتخاب آهنگ بود. 2 تا آهنگ اصلی رو بعد انتخاب میکردم برای یک ورودمون و یکی برای خروجمون از سالن عروسی. راستش رو بخواین اینجا اینجوریه که مثلا موقعی که عروس وارد سالن میشه به دست پدرش رو میگیره میاد داخل سالن، یا اینکه خودش تنها وارد میشه و یا اینکه با داماد وارد میشه. که من چون حالا پدر مادرم از ایران آنلاین نگاه میکردن دست یونسه رو گرفتم و 2 تایی با هم وارد شدیم. برای همین آهنگ یه دونه برای ورود میخواستیم. اگر حالا 2 تامون جدا بودیم مجبور شدیم که حالا 2 تا آهنگ انتخاب کنیم. از این لحاظ خوب بود که یه دونه آهنگ میخواستیم برای ورود و اینجوری بود که کلی آهنگ سرچ کردم و اینا. یه سری آهنگای معروف بود همه استفاده میکردن، اما از اونجایی که من عاشق سریال کره هستم دوست داشتم که OST باشه از سریالی که خیلی دوست داشتم. اولین حالا آهنگ که خیلی دوست داشتم بذارم آهنگ مال سریال فراتر از گل بود، اونجایی که همه F4 وارد سالن مدرسه میشن، اون آهنگو دوست داشتم بذارم. و مورد دوم آهنگ گابلین بود که Beautiful Life. بعد اینو که برای یونسه گذاشتم و یونسه گفتش که از این خیلی بیشتر خوشش میاد و خیلی تو خاطرمون ممکنه بمونه بیشتر این آهنگ و تصمیم گرفتیم که این آهنگ Beautiful Life کراش استفاده کنیم و از نتیجه کار خیلی راضی بودم. خیلی حالا یه تیکه از فیلم عروسی رو براتون بذارم ببینید که وارد میشم. مثلا این تیکه‌ای که میگه beautiful life و اون لباس عروسی که مثلا اینجا رد میشه و برق میزنه خیلی قشنگ بود، خیلی ترکیبش خوب بود و خیلی راضی هستم. موقع برگشتم که تمام میشه ما همینجوری راه میریم و بقیه حالا رو سرمون گل میریزن، دوستای داماد بودن، دوستای یونسه. اونجا رو من خیلی دوست داشتم که یه آهنگی باشه که شاد باشه. خیلی مثلا آهنگ غمگین میذارن یا مثلا خیلی آهنگ مثلا پاپ سانگ میذارن اینجا و آهنگی که من دوست داشتم بذارم یه آهنگی بود که مثلا ما هر وقت آهنگو میشنویم دیگه می‌خوایم یاد این لحظه بیافتیم دیگه. از بین آهنگایی که تا حالا گوش دادم یه سری آهنگا رو انتخاب کردم که خاطره باش زیاد داشتم و اونا رو به یونسه نشون دادم و متوجه شدیم که از بین اونا یک آهنگ مشترک بود که اونم آهنگ لاو استوری تیلر سویفت بود که هم من دوست داشتم و هم یونسه دوست داشت و یونسه گفتش که دبیرستان که بوده آهنگو خیلی گوش داده، منم همینطور. آخه منم دبیرستان بودم با تیلر سویفت که آشنا شدم یا آهنگو خیلی گوش میدادم و خیلی دوستش داشتم و میدونم که همه دخترها این آهنگو خیلی دوست دارن و باش خاطره دارن، مخصوصا همه دوستام میدونستم. برای همین این آهنگو انتخاب کردم و از این انتخاب خیلی باز راضیم. باورتون نمیشه وقتی که داشتیم رد میشدیم آهنگ شنیده میشد خیلی حس خوبی به دست داد، اصلا خیلی داشتم میرقصیدم باهاش. آخره یعنی عروسی که تمام میشه با این آهنگ همچنان داشت میومد من اینجوری داشتم میرقصیدم. بعد یکم از اون لحظه پشیمونم، کاش یکم سنگین‌تر بودم.
مورد بعدی که حالا من باید آماده میکردم یک ویدیو بود، 2 تا ویدیو در واقع. یکی پدر و مادرم چون مثلا آنلاین حضور داشتن به جاش برام یک ویدیو گفتن آماده میکنن و تبریک میگن عروسیام بهم و یک پیامم حالا به یونس و پدر و مادرش گفتن میخوان بدن. اینجوری شد که حالا پدر و مادرم به فیلم فرستادن، برادرم و یه سری از فامیلامون دخترزایینا مثلا برام فیلم فرستادن. یه ویدیو دیگه هم که بعد آماده میکردم ویدیوی قبل از حالا عروسیه، یعنی یه سری از عکسایی که تو دوران رابطه بودیم و از همدیگه داشتیم و یه سری از عکس بچگیمون. با اینو من باید یه ویدیو درست میکردم قبل از اینکه مراسم شروع بشه. مهمونا میان میشینن و یه حدود 20 دقیقه 30 دقیقه کار ندارم بکنن تا وقتی که عروس وارد میشه. برای همین خیلی از افراد اینجا میان یک ویدیو آماده میکنن و داخل سالن پخش میکنن و این ویدیو من خودم آماده کردم از عکسای دوران رابطه و خیلی روش وقت گذاشتم و اینا و از نتیجه کارم خیلی راضیم. حالا این ویدیو که تموم شد براتون میذارم ببینید. یه روز قبل از عروسی هم دیگه کارهایی که بعد انجام میدادم همین وسایل جمع کردم برای ماه عسل بود، چون دقیقا همون روزی که ما روز عروسیمون بود شبش میخواستیم بریم ماه عسل و برای همین دیگه خیلی چمدون اینا باید آماده میکردم و اینا. آمادگی خاص دیگه ای نداشتم. خدا ناخونامو بعد میرفتم آماده میکردم، آرایشگاه رفتم برای موهامو رنگ کردم، کلی کارهای ریسپیز دیگه هم انجام دادم که حالا خیلی دوست داشتن که میشد از همه اینا مثلا بلاگ بگیری بذاری، اما میگم که هم از نظر روحی مثلا خوب نبودم هم از نظر شرایطی، چون که خیلی مثلا سرم شلوغ بود، اصلا حوصله نداشتم که بخوام مثلا کامera رو بگیرم مثلا توضیح بدم و اینا. بعد گفتم که حالا بعد از عروسی در یک ویدیویی مثل امروز میام براتون کلا توضیح میدم که چی کار کردم و چه آمادگی انجام دادم و اینا. اینو بهتون بگم که خیلی الان که برمیگردم بهش نگاه میکنم اونقدرام مثلا سخت نبود. حالا خیلی هم مثلا فکر میکنن که چون من اینجا دست تنها بودم خانواده‌ام بیشتر نبودن شاید خیلی سخت باشه آمادگی کردن و اینا. از نظر روحی آره خیلی سخت بود، اما چون یونسه کنارم بود، خانواده‌اش کنارم بودن، دوستام اینجا همه کمک میکردن و اینکه همش بهش فکر میکردم گفتم که خب این یه عروسی هست اینجا داخل کره برگزار میشه و یک عروسی دیگه من ایران خواهم داشت پیش خانوادم و اصلا احساس اینو نداشتم که من حالا تنها هستم و خوشحالم که به خوبی تموم شد و از نتیجه خیلی راضی هستم. مرسی که تا آخر ویدیو هم با من بودید. من خداحافظی میکنم، اما برید این ویدیویی که بهتون گفتم ببینید. بعد از این ویدیو حتما آپلود میشه بلا فاصله ویدیویی که من برای روز عروسی آماده کرده بودم. لینکش هم حالا میذارم اینجا، حتما برید ببینید و بعد از این ویدیو که تموم میشه احتمالاً میاد اینجا بالا میتونید بزنید ببینید. حتما برید ببینید. ویدیویی که برای قبل از مراسم عروسی شروع بشه من آماده کرده بودم هست. امیدوارم دوست داشته باشید. خیلی دوستتون دارم. بدرود.